سلام و درود بیننده های عزیز. امروز یک نان خوشمزه میپزیم. این نان به قدر عالی می شود که از نانوایی هم بهتر خواهد بود و آنقدر آسان است که می خواهید هر روز پخته کنید. با 1.5 گیلاس آب نیاز داریم که 300 میلی لیتر می شود و بعد از آن 1 گیلاس شیر که 200 گرم می شود. هر دو را با هم کمی گرم می کنیم. حالا به 40 گرم خمیر مایه نیاز داریم. اگر تازه به دسترستان نباشد فرق نمی کند. عوض آن 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه خشک که 7 گرم می شود استفاده نمایید. 1 قاشق غذاخوری شکر با آن اضافه می کنیم و بعد از آن آب و شیر نیم گرم را با آن می افزاییم و همه چیز را خوب مخلوط می کنیم. و بعد از آن 1 کیلوگرم آرد ساده سفید را از علک رد کرده به آن اضافه می کنیم. بعداً 2 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق چایخوری تخم سیاه‌دانه اضافه می کنیم. سپس همه مواد را بسیار خوب مخلوط می کنیم که تا خمیر شود. و تقریباً 5 دقیقه به این شکل ورز می دهیم. در جریان ورز دادن 2-3 بار کمی آب می گیریم و دوباره به خمیر اضافه کرده ورز می دهیم که این کار باعث می شود که خمیر ما عالی شود و همچنان نان هم مزه‌دار می شود. یک قاشق بزاپوری روغن زیتون اضافه میکنیم. و بعد از آن فعلا خمیر ما آماده شد. رویش می پوشانیم و به مدت 1 ساعت در یک محیط گرم استراحت میدیم که تا خمیر آماده پختن شود. حالا خمیر را به 6 قسمت مساوی تقسیم میکنه. و زواله کرده دوباره به مدت 10 دقیقه استراحت می دهیم تا هموار کردن آسان شود. بعد از 10 دقیقه زواله ها را گرفته کمی پهن و کش میکنیم به همین شکل و اندازه. اگر زیاد نازک نماییم پاک و خشک می شود.
با انگشتان خود یا هر وسیله دیگر روی خمیر را سوراخ کوچک کرده دوباره نیم ساعت یا 30 دقیقه استراحت می دهیم تا آماده پختن شود. اگر استراحت نداده بپزیم نان پف نمی کند و روی نان می سوزد و به اصطلاح عامیانه گل می زند. شاید همه ما این تجربه را کرده باشیم و خودم هم تجربه کردم. چندین بار، البته در اوایل که نانپزی را یاد می گرفتم. البته نان پختن بسیار ساده است، منتها چند نکات مهم که باید مراعات نماییم. طور مثال، حرارت برای پختن نان و رسیدن خمیر. این دو نکته را اگر مراعات کنیم، نان ما همیشه عالی می شود و هیچ وقت خراب نمی شود. حالا روی نان آب می پاشیم. آب باعث می شود که روی نان جلادار و رنگ طلایی زیبا پیدا کند. و بعد از آن کنجد می پاشیم که البته به میل خودتان است، اما کنجد واقعا خوشمزه می سازد. داش را 15 دقیقه قبل به درجه 250 سانتیگراد روشن می کنیم. حرارت از بالا و پایین همزمان. و حالا به درجه 250 سانتیگراد مدت 15 تا 20 دقیقه میپزیم. اگر به همین مدت نانها یک طرفش پخته نشد، روی گردان میکنیم که هر دو طرفش پخته شود. بعد از این که نان پخته شد، بلافاصله دوباره روی آن آب میپاشیم. باز همین کار باعث می شود که نان درخشش زیبایی پیدا کند. نان وطنی نماد ساده‌زیستی و طعم دلپذیر فرهنگی است که در هر گوشه از وطن با دستای مهربان پخته می شود. این نان که به طور سنتی در تنورهای گلی پخته می شود، در هر خانه و سفره جایگاه ویژه‌ای دارد. با حفظ نرم آن، هر لقمه اش را به تجربه لذیذ تبدیل می کند و عدل دلنشین آن از هر دیاری که به مشام می رسد دلها را به خود جذب می کند. این نان در ثابت ترین شکل خود پیام آور محبت و مهربانی است. همچون نان در بستهای مادری که برای خانوادهش می پزد، همچون نان در بست میمانی که با شوق به خانه دیگری می آورد. نان وطنی بیشتر از یک غذای روزمره است. این نان گویی در هر دانه‌اش عشق و صمیمیت را به دنیا می آورد. حالا جا دارد که چند تا کامنت از دوستان مهربانم بخوانند و همچنین از عمه شما عزیزان دوست داشتنی که ویدیوی قبلی را تماشا کردید بسیار تشکر میکنم. از تک تک شما سپاسگزارم. هر بازدید، کامنت، لایک، اشتراک و هر نظری که دادید برایم ارزشمند است. بسیار تشکر از لطف شما خواهر گلم. انشالله همیشه خوش و سالم باشید با فامیل عزیزتان. یک جهان تشکر از پیام‌های ارزشمند و همیشگیتان. بسیار ممنون از لطف شما خواهر عزیزم. انشالله همیشه خوش و سالم باشید با خانواده عزیزتان. خداوند نگهدارتان. یک جهان تشکر از پیام‌های ارزشمند و همیشگیتان. تشکر فاهر جان. امیدوارم همیشه شاد و سلامت باشید. بسیار تشکر خواهر عزیزم. من قبلا یک دستور پخت حلوای پاشپاش یا پاشان در کانالم دارم، اما حتما به خیر دستور جدیدی هم تهیه میکنم. امیدوارم همیشه شاد و سلامت باشید. تشکر فراوان از همه شما عزیزانی که همراه من بودید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از این که امتحان کردید خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه تان را با ما در میان بگذارید. همان طوری که همیشه مواد لازم را به صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کردن می توانید. خدا حافظ و تا ویدیوی بعدی.